حرفشو باور کنید به خدا حرفشو کاری میکنم نمیشه. میکنه 1 2 حریف میاد به حمله کنه دست ما 1 رد میکنیم و با مشت با این قسمت دست داخل دست حریف ضربه میزنیم برای گرفتن چاقو. یه بار بچه‌ها نگاه کنید. حریف میاد 1 رد کردن دست، 2 ضربه داخل دست حریف که چاقو بیفته و از همینجا بچه‌ها از همینجا با گرفتن دست حریف رو کاملا پایین میاریم بچه‌ها. به ما ضربه بزنه 1 از مسیر خارج میشیم، 2 ضربه داخل دست حریف، 3 کنترل دست از همینجا با فشاری که پشت دست میاریم همزمان و میتونیم ضربه پشت پای حریف هم بزنیم اینجا. تعادل حریف به هم بزنیم و حریف رو کاملا کنترل کنیم. حریف میاد به ما ضربه بزنه، سریع میاد حمله کنه 1 2 اینجا کنترل. بعد به ما حمله کنه 1 من دفاع میکنم، 2 از زیر آرنجش کنترل میکنم. برای چی؟ برای اینکه نتونه بهم ضربه بزنه. از زیر آرنج حریف رو کنترل میکنم و کاملا با یه چرخش ساده حریف رو پایین میارم. 1 به محض اینکه دستو گرفتیم از پشت دست رو کنترل میکنیم اینجا بچه، چون دست فشار بهش میاد بچه، دست ما کاملا فشار به دستش میاره، حریف مجبور میشه بیاد کاملا دست حریف میاد ضربه بزنه 1 جفت دست دفاع میکنیم بچه، جفت دست میریم داخل بدن حریف، جفت دست میریم داخل بدن حریف و از همینجا ضربه داخل گردن حریف و با آرنج و پا پشت بود دست حریف رو کاملا کنترل میکنیم و 1 بچه گفتیم جفت میریم داخل بدن حریف که نتونه به حریف واکنش نشون بده. بعدش ضربه از همینجا که جفت دفاع کردیم ضربه داخل گردن حریف، پا پشت پا و ضربه داخل اینجا بچه دقت کنید الان چاقو کاملا تحت اختیار اوکی. اومده 1 2 و برای ایجاد فاصله 3 روی زانوی حریف و ما میتونیم خیلی ساده قرار بدیم 1 اینجا 2 این میشه بچه به صورت سرعتی و یکم شدت ضربه رو بیشتر. 1 میاد اول کار بچه ما باید خودمون از محیط ضربه دور کنیم. با کجا؟ قسمت آرنج حریف که میتونیم حریف کاملا رد کنیم. 1 اینجا رد کردن و 2 از همین زیر نه ترس از ضربه داخل گردن حریف و پشت پا میتونیم بزنیم. الان پاش آسیب دیده من نمیزنم، به جاش میتونیم از موی حریف یا چشم حریف استفاده کنیم برای پایین کشیدنش. حالا از این زاویه بچه‌ها نگاه کنید. 1 از مسیر خارج، 2 داخل گردن حریف ضربه بزنیم، گوش حریف، چشم حریف، اینا همه محیط آزاد. من الان گوش میگیرم بچه‌ها کاملا حریف رو کنترل کنیم، میتونیم ضربه بزنیم. پس 1 میچرخیم انگشت 60 وسط و 4 تا انگشت داخل. با یه چرخش همزمان با بدنمون استفاده میکنیم، یه چرخش دست حریف کامل برمی‌داریم. با یه شوت میدیم این قسمت دست حریف کامل قفل میشه و حریف کامل با همون فشار رو به پایین میاریم. من اینجا حریف کنترل میکنم، میگم دستش هم بشون ما رو محکم گرفته، ما میریم داخل دست. من هر چیز رو میذارم نمیشه. یه بار میام از بدنم فشار میارم، همون کارو انجام میدم، فقط از بدنم استفاده کردم. یه شوت دادم سمت حریف دستش کامل قفل کرد. یه شوت سمت حریف و حریف کامل هست با همون فشاری که همزمان دارم تو دستش حریف کامل کنترل کنم. اینجا حریف تحت کنترل منه. این قسمت ما حریف دستش میگیریم، یه چرخش ریز و پشت دست حریف به این سمت که چرخید فشار مستقیم، یعنی من اینجا دست رو گرفتم آوردم این سمت، حالا از زیر نگه می‌دارم، یه فشار مستقیم از بالا به پایین، یه فشار مستقیم. 1 من دست رو میچرخونم، 2 از زیر نگه می‌دارم، 3 با یه فشار مستقیم. بچه فشار که میگم فشار مستقیم درد فوق العاده بدی داره. اینجا قسمت مچ دست حریف گرفته شده، قسمت آرنج حریف هم کاملا قفله. عادی همین داره. با کتفم یه ضربه داخل دست حریف میزنم.
یک کتف ضربه داخل دست حریف، دستم رو به بالا، خودم از زیر دست رد میشم. اینجا که برم بچه‌ها کلا کتف میکشه رو بالا، اینجا میگیریم با کتف ضربه میزنیم، با کتف ضربه از زیر دست رد میشه و اینجا کنترل دست حریف. با حرفشو باور کن به خدا حرفشو. حریف میگیریم از بالا یه ضربه روی دست حریف ضربه میزنیم، قسمت آرنج اینجا یک ضربه، دو پشتش هم ضربه میزنیم، یه ضربه دیگه. اینجا دست حریف کامل میچرخه. اینجا دیگه رها هم کنیم مشکل نداره، چون دیگه ما چسبیدیم به بدن حریف دستش گیر کرده. دست میاد داخل سینه حریف، دست داخل سینه حریف، یه فشار یا زیر چشم یا زیر گردن حریف. اینجا میتونیم حریف میاریم کامل در یک دست حریف رو نگه میداریم که ول نشه. دو ضربه روی دست حریف. سه ضربه پشت دست میاد داخل سینه حریف. اینجا دیگه دست رو راه میکنیم. این دست از زیر میاد زیر بینی، پیشونی یا زیر گردن حریف. حالا اگه چرخش به خودمون بدیم دیگه اینجا فقط دیگه میخواد کارش رو تموم کنه نشه. میگم ببخشید معذرت میخوام. سمت پایین حرکت میکنیم، اون رو حریف رو گیج میکنیم، حریف گول میزنه. سمت پایین حرکت میکنیم. این قسمت که رسید این دست از بالا میاد پشت کتف. اینجا دیگه دست رو رها کنین، دستتون بیاد کمکش، رو به مفصلی بچرخونین که قفل بشه. اینجا مستقیم فشار بیارین. حالا دیگه این میگه ببخشید. اینجا دیگه کامل حریف دست اختیار محکم هم گرفتیم. من اینجا دست حریف رو نگه میدارم، یک حرکت میکنم، دو پشت دست حریف، سه این دست میاد کمک، یه فشار مستقیم. خیلی ساده بچه‌ها. اینجا من دیگه کلا دست حریف رو کنترل کردم. بچه امیدوارم از تکنیک ها لذت برده باشین. 10 تکنیک در 6 دقیقه بود تقریبا و امیدوارم از تکنیک ها لذت برده باشین. تکنیک ها مروری از تکنیک های گذشته بود و تکنیک های جدید نبودن، یعنی تکنیک هایی بودن که قبلا تو پیج گذاشتیم به صورت کامل، بعد با توضیحات کامل اومدیم یکم خلاصه‌ترشون کردیم و به صورت خلاصه‌تر گذاشتیم و خیلی سریع میتونین کار کنین. اگر فیلم کامل خواستین و تکنیک ها رو خواستین با توضیحات کامل یاد بگیرین، تو کانال تو فهرست پخش نگاه کنین میتونین کاملا تکنیک ها رو پیدا کنین. فقط برامون تو کامنت ها بنویسین چه تکنیکایی دوست دارین و چه چیزی دوست دارین براتون اجرا کنیم. حقیقتا من این هفته فرصت فیلم برداری نداشتم، اما تو هفته‌های بعدی هر تکنیکی بگین ما ان شاءالله براتون فیلم برداری میکنیم. موفق و پیروز باشین. لایک حمایت فراموش نشه.